من معتقدم جهان خداوند فقط یک شبانه روزه، شب قدره و روزش روز قدیره، بقیهش دیگه تکرار. من معتقدم قدر همون قدیره و قدیر همون قدره و اینا همدیگر رو تکمیل میکنن. من معتقدم در الگوهای زندگیم مولای من حسین ابن علی علیه السلام و علی علیه السلام آخرین آپدیت های نرم افزار انسانیت روی زمینن. آخرین آپدیت نرم افزار انسانیت روی زمین حسین من و علی من معتقدم روزانه میلیون ها ویروس، هم از خودی ها و هم از ناخودی ها، هم از داخلی ها و هم از خارجی ها، هم آگاهانه و مغرضانه و هم ناآگاهانه در صدد این هستن که این نرم افزار آپدیت به روز آخرین نمونه رو خدشه دار کنن. من معتقدم رامبو جان، من معتقدم الگوی زندگی برای کامل زندگی کردن، خودم رو عرض میکنم، اصلا کاری به دیگران ندارم، نهج البلاغه منه و قرآن منه و حسین منه.